یا اهل الکوفه یا اهل القتل و الغدر اتبکون الا فلا رقعت الابره ولا هدأت الزفره انما مثلكم كمثل التي نقضت غزلها من بعد قوة انکاثا. حتی لرزشی هم در صدای این بانوی بزرگ از این همه حادثه پدید نیامد. در اون چنان وضعیتی مثل خود امیرالمؤمنین زینب کبری حرف زد، تکان داد دلها را، جانها را و تاریخ را. این سخن ماند در تاریخ. این در مقابل مردم در محمل اسارت، بعد هم در مقابل ابن زیاد با اون چنان قدرتی سخن گفت، هم در مقابل ابن زیاد در کوفه، هم چند هفته بعد در مقابل یزید در شام. اونچنان سخن گفت که هم دشمن را تحقیر کرد، هم سختی هایی را که دشمن تحمیل کرده بود تحقیر کرد. لفظ مثل پولاد محکم، معنا مثل آب روان تا اعماق جانها می نشینه. مجسمه عزت است زینب کبری، همچنانی که حسین بن علی علیه السلام در کربلا در روز عاشورا مجسمه عزت بود. هم در مواجهه با دشمنان، هم در مواجهه با مصیبت و حوادث تلخ مثل یک قله سرفراز استواری ایستاد، درس شد، الگو شد، پیشوا شد، پیشرو شد. این عزت ولی خداست. زینب کبری از اولیاء الله هست. عزت او عزت اسلام است. اسلام را عزیز کرد، قرآن را عزیز کرد. ما البته اون بلند پروازی رو نداریم، اون همت رو نداریم که بخوایم بگیم رفتار این بانوی بزرگ الگوی ماست. ما کوچکتر از این حرفا هستیم. اما باید به هر حال حرکت ما در جهت حرکت زینبی باشد. باید همت ما عزت اسلام و عزت جامعه اسلامی و عزت انسان باشد.